ز ایران و از ترک و از تازیان نژادی پدید آید اندر میان، نه دهقان نه ترک نه تازی بود، سخنها به کردار بازی بود. همه گنجها زیر دامان نهند، بکوشند بکوشند و کوشش به دشمن دهند. به گیتی کسی را نماند وفا، روان و زبانها شود پر جفا. بریزند بریزند خون از پی خواست، شود روزگار بد آراست. زیان کسان از پی سود خیش، به جویند و دین اندر آرند پیش. بنیاد آینه بر پایه اهداف خود که آگاهی، آموزش و پیشگیری است، بر آن است تا شاهنامه حکیم ابوالقاسم فردوسی که به واقع شناسنامه گویای این سرزمین است را هدفمندانه تقدیم شما همراهان نماید. شاهنامه یکی از بزرگترین و برجسته‌ترین سروده‌های حماسی جهان است که سرایش و ویرایش این گنجینه دستاورد دست کم 30 سال رنج و تلاش خستگی ناپذیر این سخنسرای بزرگ ایرانی است. درون مایه این شاهکار ادبی، اسطوره ها، افسانه ها و تاریخ ایران از آغاز تا حمله اعراب به ایران در سده 7 است که در آن 4 دودمان پادشاهی گنجانده شده است. تاریخ به خودی خود آینه تمام نمای روشنی از گذشته است که آن را بدون فریب و نیرنگ به زمان حاضر منعکس می کند. بر همین اساس ملت‌های پیشرفت می‌کنند که نخست سنت‌ها و قواعد و قوانین تاریخ را مطالعه کرده و سپس عواملی که موجب ترقی و پیشرفت یا انحطاط و سقوط آنها شده است را بررسی کنند و در نهایت از تجربه‌های گذشتگان درس عبرت گرفته و در راه پیشرفت خیش بهره گیرند. اما ملت‌هایی که تاریخ نمی‌دانند محکوم به تاریخ تکرار و تکرار تاریخ هستند. با مروری کلی بر تاریخ مکتوب ایران به نکته کلیدی برخواهیم خورد و خواهیم دید که با مقوله تاریخ تکرار و تکرار تاریخ در طی سالیانی بس طولانی مدام در جنگ و ستیز بوده ایم و امروز هم میبینیم که در دایره پرگار همچنان در نقطه ای از تکرار ایستاده ایم. برای رهایی از این دور باطل باید از خواسته های درونی، جهتگیری ها و تعصبات مذهبی و عاطفی دست کشید. باید بی‌طرفانه مسائل را تحلیل کرد و جدا از سیمای ظاهری حوادث گذشته و حال به اعماق آنها نفوذ کرد، در آنها تأمل کرد و به جای تصورات محو و نامشخص درک روشنی از مسائل پیدا کرد. تاریخ به ما میگوید چگونه تمدن‌ها و حکومت‌های درخشان و خیره کننده‌ای به وجود آمدند و چگونه پس از مدتی راه انقراض و نیستی را پیش گرفته و برای همیشه از صفحه گیتی محو شدند. چه عواملی مایه پیروزی اقوام مختلف شد و چه عواملی منتهی به شکست آنها گردید. تاریخ گذشتگان قسمت مهمی از این رویدادها را برای ما به یادگار گذاشته است. اینجاست که میگوییم تاریخ آزمایشگاه بزرگ زندگی است و به کمک آن می توان انواع مسائل اجتماعی را ارزیابی و تحلیل کرد. بر همین اساس ما در بنیاد آینه بران شدیم تا با گذری بر شاهنامه فردوسی قسمت‌هایی از تمدن و تاریخ و فرهنگ سرزمینمان را مرور کنیم تا بتوانیم از آن درس بگیریم، به این امید که از امروز پلی به فرداها و افق‌های روشن بزنیم. سه سال است تا این به زین آمده است، به چشم بزرگان گزین آمده است. چو مادرش بیند کمند سوار، چو شیر اندر آید کند کارزار. بینداخت رستم کیانی کمند، سر ابرش آورد ناگه ببند. بیامد چو شیر ژیان مادرش،
همی خواست کندن به دندان سرش، بغرید رستم چو شیر ژیان، از آواز او خیره شد مادیان. یکی مشت زد نیز بر گردنش، کز آن مشت برگشت لرزان تنش. بیفتاد و برخاست و برگشت از اوی، به سوی گله تیز بنهاد روی. بیفشارد ران رستم زورمند، بر او تنگ تر کرد خم کمند. بیازید چنگال گردی به زور، بیفشارد یک دست بر پشت بور. نکردیچ پشت از فشردن تهی، تو گفتی ندارد همی آگهی. به دل گفت کین بر نشست من است، کنون کار کردن به دست من است. ز چوبان بپرسید کین اژدها به چند است و این را که خواهد بها. چنین داد پاسخ که گر رستمی، برو راست کن روی ایران زمی. مرین را بر و بوم ایران بهاست، بدین بر تو خواهی جهان کرد راست. لب رستم از خنده شد چون بسد، همی گفت نیکی ز یزدان سزد. به زین اندر آورد گل رنگ را، سرش تیز شد کینه و جنگ را. گشاد زنخ دیدش و تیز تگ، بدیدش که دارد دل و تاب و رگ. کشد جوشن و خود و کوپال او، تن پیل بار و بر و یال او. چنان گشت ابرش که هر شب سپند، همی سوختندش ز بیم گزند. چپ و راست گفتی که جادو شده است، به آورد تازنده آهو شده است. دل زال زر شد چو خرم بهار، ز رخش نوآیین و فرخ سوار. در گنج بگشاد و دینار داد، از امروز و فردا نیامدش یاد. بزد مهره در جام بر پشت پیل، از او بر شد آواز تا چند میل. خروشیدن کوس با کرنای، همان ژنده پیلان و هندی درای. برآمد ز زابلستان رستخیز، زمین خفته را بانگ برزد که خیز. به پیش اندرون رستم پهلوان، پس پشت او سال خورده گوان. چنان شد ز لشکر در و دشت و راغ، که بر سر نیارست پرید زاغ. تبیره زدندی همیشه است جای، جهان را نه سر بود پیدا نه پای. به هنگام بشکوفه گلستان، بیاورد لشکر ز زابلستان. ز زال آگهی یافت افراسیاب، برآمد ز آرام و از خورد و خواب. بیاورد لشکر سوی خاور ری، بران مرغزاری که بود آب و نی. ز ایران بیامد دمادم سپاه، ز راه بیابان سوی رزمگاه. ز لشکر به لشکر دو فرسنگ ماند، سپهبد جهان دیدگان را بخواند. به دیشان چنین گفت که ای بخردان، جهان دیده و کار کرده ردان. همیدر من این لشکر آراستم، بسی سروری و مهی خواستم. پراگنده شد رای بی تخت و شاه، همه کار بی روی و بی سر سپاه. چو بر تخت بنشست فرخنده زو، ز گیتی یکی آفرین خواست نو. شهی باید اکنون ز تخم کیان، به تخت کیی بر کمر برمیان. شهی کوب اورنگ دارد زمی، که بی سر نباشد تن آدمی. نشان داد موبد مرا در زمان، یکی شاه با فر و بخت جوان. ز تخم فریدون یل کیقباد، که با فر و برز است و با رای و داد. به رستم چنین گفت فرخنده زال، که برگیر گوپال و بفراز یال.
برو تازیان تا به البرز کوه، گزین کن یکی لشکر همگروه. ابر کیقباد آفرین کن یکی، مکن پیش او بر درنگ اندکی. به دو هفته باید که ایدر بوی، گه و بیگه از تاختن نغنوی. بگویی که لشکر تو را خواستند، همی تخت شاهی بیاراستند، که در خرد تاج کیان جز تو کس نبینیم شاها، تو فریاد رس. تهمتن زمین را به مژگان برفت، کمر برمیان بست و چون باد توفت. تهمتن زمین را به مژگان برفت، کمر برمیان بست و چون باد تفت. ز ترکان طلایه بسی بود به راه، رسیدن در ایشان یل صف پناه. برابیخت با نامداران جنگ، یکی گرزه گاو پیکر به چنگ. دلیران توران برابیختند، سرانجام از رزم بگریختند. نهادند سر سوی افراسیاب، همه دل پر از خون و دیده پراب. بگفتند وی را همه بیش و کم، سپهبد شد از کار ایشان دژم. بفرمود تا نزد او شد قلون، ز ترکان دلیری گبی پرپسون. بدو گفت بگزین ز لشکر سوار، وزیدر برو تا در کوهسار. دلیر و خردمند و هوشیار باش، به پاس اندرون نیز بیدار باش. که ایرانیان مردمی ریمنند، همین ناگهان بر طلایه زنند. برون آمد از نزد خسرو قلون، به پیش اندرون مردم رهنمون. سر راه بر نامداران ببست، به مردان جنگی و پیلان مست. وزان روی رستم دلیر و گزین، بپیمود زی شاه ایران زمین. یکی میل ره تا به البرز کوه، یکی جایگه دید برنا شکوه. درختان بسیار و آب روان، نشستنگه مردم نوجوان. یکی تخت بنهاده نزدیک آب، برو ریخته مشک ناب و گلاب. جوانی به کردار تابند ماه، نشسته برام تخت بر سایگاه. رده بر کشیده بسی پهلوان، به رسم بزرگان کمر برمیان. بیاراست مجلسی شاهوار، به سان بهشتی به رنگ و نگار. چو دیدند مر پهلوان را به راه، پذیره شدندش از آن سایگاه. که ما میزبانیم و مهمان ما، فرود آی ایدر به فرمان ما. بدان تا همه دست شادی بریم، به یاد رخ نامور می خریم. تهمتن به دیشان چنین گفت باز، که ای نامداران گردن فراز، مرا رفت باید به البرز کوه، به کاری که بسیار دارد شکوه. نباید به بالین سر و دست ناز، که پیش است بسیار رنج دراز. سر تخت ایران ابی شهریار، مرا باد خوردن نیاید به کار. نشانی دهیدم سوی کیقباد، کسی که از شما دارد او را به یاد. سر آن دلیران زبان برگشاد، که دارم نشانی من از کیقباد. گرایی فرود و خورینان ما، بیافروزی از روی خود جان ما. بگوییم یک سر نشان قباد، که او را چگونه است رسم و نهاد. تهمتن ز رخش اندر آمد چو باد، چو بشنید از وی نشان قباد. بیامد دمان تا لب رودبار، نشستند در زیر آن سایه دار. جوان از بر تخت خود برنشست، گرفته یکی دست رستم به دست.
به دست دیگر جام پرباده کرد و زو یاد مردان آزاده کرد. دیگر جام بر دست رستم سپرد، بدو گفت که ای نام بردار و گرد، بپرسیدی از من نشان قباد، تو این نام را از که داری بیاد؟ بدو گفت رستم که از پهلوان، پیام آوریدم به روشن روان. سر تخت ایران بیا راستند، بزرگان به شاهی ورا خواستند. پدر من گزین یلان سر به سر، که خوانند او را همیزال زر. مرا گفت رو تا به البرز کوه، قباد دلاور ببین با گروه. به شاهی برو آفرین کن یکی، نباید که سازی درنگ اندکی. بگویش که گردان تو را خواستند، به شادی جهانی بیاراستند. نشان ار توانی و دانی مرا، دهی و به شاهی رسانی ورا. ز گفتار رستم دلیر جوان بخندید و گفتش که ای پهلوان، ز تخم فریدون منم کیقباد، پدر بر پدر نام دارم به یاد. چو بشنید رستم فرو برد سر، به خدمت فرود آمد از تخت زر. که ای خسرو به خسروان جهان، پناه بزرگان و پشت مهان، سر تخت ایران به کام تو باد، تن ژنده پیلان به دام تو باد. نشست تو بر تخت شاهنشهی، همت سرکشی باد و هم فرهی. درودی رسانم به شاه جهان، ز زال گزینان یل پهلوان. اگر شاه فرمان دهد بنده را، که بگشایم از بند گوینده را. قباد دلاور برآمد ز جای، ز گفتار رستم دل و هوش و رای. تهمتن همان گه زبان برگشاد، پیام سپهدار ایران بداد. سخن چون به گوش سپهبد رسید، ز شادی دل اندر برش برتپید. بیازید جامی لبالب نبید، به یاد تهمتن بدم در کشید. تهمتن همیدون یکی جام می، بخورد آفرین کرد بر جان کی. برآمد خروش از دل زیر و بم، فراوان شده شادی اندوه کم. شهنشه چنین گفت با پهلوان، که خوابی بدیدم به روشن روان، که از سوی ایران دو باز سپید، یکی تاج رخشان به کردار شید. خرامان و نازان شدندی برم، نهادندیان تاج را بر سرم. چو بیدار گشتم شدم پر امید، از آن تاج رخشان و باز سپید. بیا راستم مجلسی شاهوار، بر این سان که بینی بدین مرغزار. تهمتن مرا شد چو باز سپید، ز تاج بزرگان رسیدم نبید. تهمتن چو بشنید از خواب شاه، ز باز و ز تاج فروزان چو ماه. چنین گفت با شاه کنداوران، نشان است خوابت ز پیغمبران. کنون خیز تا سوی ایران شویم، به یاری به نزد دلیران شویم. قباد اندر آمد چو آتش ز جای، به بور نبرد اندر آورد پای. کمر برمیان بست رستم چو باد، بیامد گرازان پس کیقباد. شب و روز از تاختن نغنوید، چنین تا به نزد طلایه رسید. قلون دلاور شد آگه ز کار، چو آتش بیامد سوی کارزار. قلون دلاور شد آگه ز کار، چو آتش بیامد سوی کارزار. شهنشاه ایران چو زان گونه دید، برابر همی خواست صف برکشید. تهمتن بدو گفت که ای شهریار، تو را رزم جستن نیاید به کار.
من و رخش و کوپال و برگستوان همانا ندارند با من توان. به گفتین و از جای برکرد رخش، به زخمی سواری همی کرد پخش. قلون دید دیوی به جست زبند، به دستندرون گرز و برزین کمند. بر او حمله آورد مانند باد، بزد نیزه و بند جوشن گشاد. تهمتن بزد دست و نیزه گرفت، قلون از دلیریش مانده شگفت. ستد نیزه از دست او نامدار، بغرید چون تندر از کوه سار. بزد نیزه و برگرفتش ز زین، نهادان بن نیزه را بر زمین. قلون گشت چون مرغ بر باب زن، بدیدند لشکر همه تن به تن. هزیمت شد از وی سپاه قلون، به یک بارگی بخت بد را زبون. تهمتن گذشت از طلای سوار، بیامد شتابان سوی کوه سار. کجا بود علفزار و آب روان، فرود آمدان جایه پهلوان. چنین تا شب تیره آمد فراز، تهمتن همی کرد هر گونه ساز. از آرایش جامه پهلوی، همان تاج و هم باره خسروی. چو شب تیره شد پهلو پیشبین، برآراست با شاه ایران زمین. به نزدیک زال آوریدش به شب، به آمد شدن هیچ نکشاد لب. نشستند یک هفته با رایزن، شدند اندران موبدان انجمن. به هشتم بیاراست پس تخت عاج، برآویختند از بر عاج تاج. کیقباد به شاهی نشست از برش کیقباد، همان تاج گوهر به سر برنهاد. همه نامداران شدند انجمن، چو دستان و چون قارن رزم زن. چو کشواد و خراد و برزین گو، پشاندند گوهر بران تاج نو. قباد از بزرگان سخن بشنوید، پس افراسیاب و سپه را بدید. دگر روز برداشت لشکر ز جای، خروشیدن آمد ز پرده سرای. بپوشید رستم سلیح نبرد، چو پیل ژیان شد که برخاست گرد. رده برکشیدند ایرانیان، ببستند خون ریختن را میان. به یک دست مهراب کابل خدای، دگر دست گژدهم جنگی به پای. به قلب اندرون قارن رزم زن، ابا گرد کشواد لشگر شکن. پس پشتشان زال با کیقباد، به یک دست آتش به یک دست باد. به پیش اندرون کاویانی درفش، جهان زو شده سرخ و زرد و بنفش. ز لشگر چو کشتی سراسر زمین، کجا موج خیزد ز دریای چین. سپر در سپر بافته دشت و راغ، درفشیدن تیغ ها چون چراغ. جهان سر به سر گشت دریای قار، برافروخته شمع از او صد هزار. ز نالیدن بوق و بانگ سپاه، تو گفتی که خورشید گم کرد راه. سبک قارن رزم زن کان بدید، چو رعد از میان نعره برکشید. میان سپاه اندر آمد دلیر، سپهدار قارن به کردار شیر. گهی سوی چپ و گهی سوی راست، بران گونه از هر سوی کینه خواست. به گرز و به تیغ و سنان دراز، همی کشت از ایشان گوه سرفراز. ز کشته زمین کرد مانند کوه، شدند آن دلیران ترکان ستوه. شماساس را دید گرد دلیر، که می برخروشید چون نره شیر.
بیامد دمان تا بر او رسید سبک تیغ تیز از میان برکشید بزد بر سرش تیغ زهرابدار بگفتا منم قارن نامدار نگون اندر آمد شماساس گرد چو دیدوز قارن چنان دست برد چنین است کردار گردون پیر گهی چون کمان است و گاهی چو تیر چو رستم بدیدان که قارن چه کرد چگونه بود ساز ننگ و نبرد به پیش پدر شد بپرسید از اوی که با من جهان پهلوانا بگوی که افراسیاب آن بداندیش مرد کجا جای گیرد به روز نبرد چه پوشد کجا بر فرازد درفش که پیداست تابان درفش بنفش من امروز بند کمرگاه اوی بگیرم کشانش بیارم به روی بدو گفت زال ای پسر گوش دار یک امروز با خیشتن هوش دار که آن ترک در جنگ نر اژدهاست در آهنگ و در کینه ابر بلاست درفشش سیاه است و خفتان سیاه ز آهنج ساعد ز آهن کلاه همه روی آهن گرفته به زر نشانی سیاه بسته بر خود بر از او خیشتن را نگه دار سخت که مردی دلیر است و پیروز بخت بدو گفت رستم که ای پهلوان تو از من مدار ایچ رنج روان جهان آفریننده یار من است دل و تیغ و بازو حصار من است برانگیختان رخش رویین سم برآمد خروشیدن گاودم چو افراسیابش به هامون بدید شگفتید از آن کودک نارسید ز ترکان بپرسید کین اژدها بدین گونه از بند گشت رها کدام است کین را ندانم به نام یکی گفت کین پور دستان سام نبینی که با گرز سام آمده است جوان است و جویای نام آمده است به پیش سپاه آمد افراسیاب چو کشتی که موجش برآرد ز آب چو رستم ورا دید بفشارد ران به گردن برآورد گرز گران چو تنگ اندر آورد با او زمین فرو کرد گرز گران را به زین به بند کمرش اندر آورد چنگ جدا کردش از پشت زین پلنگ همی خواست بردنش پیش قباد دهد روز جنگ نخستینش داد زهنگ سپهدار و چنگ سوار نیامد دوال کمر پایدار گسست و به خاک اندر آمد سرش سواران گرفتند گردن درش سپهبد چو از چنگ رستم بجست بخایید رستم همی پشت دست چرا گفت نگرفتمش زیر کش همی بر کمر ساختم بند خش چو آبای زنگ آمد از پشت پیل خروشیدن کوس بر چند میل یکی مژده بردند نزدیک شاه که رستم بدرید قلب سپاه چنان تا بر شاه ترکان رسید درفش سپهدار شد ناپدید گرفتش کمربند و بفگند خار خروشی ز ترکان برآمد به زار ز جای اندر آمد چو آتش قباد بجنبید لشکر چو دریا ز باد برآمد خروشیدن دار و کوب درخشیدن خنجر و زخم چوب بران ترگ زرین و زرین سپر غمی شد سر از چاک چاک تبر تو گفتی که ابری برآمد ز کنج ز شنگرف نیرنگ زد بر ترنج
زگرد سواران در آن پهن دشت، زمین شش شد و آسمان گشت هشت. 1160 گرد دلیر به یک زخم شد کشته چون نرشیر. برفتند ترکان ز پیش مغان، کشیدند لشکر سوی دامغان. و از آنجا به جیهون نهادند روی، خلید دل و با غم و گفتگوی. شکست سلیح و گسست کمر، نه بوق و نه کوس و نه پای و نه سر. برفت از لب رود نزد پشنگ، زبان پرز گفتار و کوتاه چنگ. بدو گفت که ای نام بردار شاه، تو را بود از این جنگ جستن گناه. یکی آن که پیمان شکستن ز شاه، بزرگان پیشین ندیدند راه. نه از تخم ایرج جهان پاک شد، نه زهر گزاینده تریاک شد. یکی کم شود دیگر آید به جای، جهان را نمانند بی کدخدای. قباد آمد و تاج بر سر نهاد، به کینه یکی نو در اندر گشاد. سواری پدید آمد از تخم سام، که دستانش رستم نهاده است نام. بیامد به سان نهنگ دژم، که گفتی زمین را بسوزد به دم. همی تاختن در فراز و نشیب، همی زد به گرز و به تیغ و رکیب. ز گرزش هوا شد پر از چاک چاک، نیرزید جانم به یک مشت خاک. همه لشکر ما به هم بر درید، کس اندر جهان این شگفتی ندید. درفش مرا دید بر یک کران، به زین اندر آورد گرز گران. چنان برگرفتم ز زین خدنگ، که گفتی ندارم به یک پشه سنگ. کمربند بگسست و بند قبای، ز چنگش فتادم نگون زیر پای. بدان زور هرگز نباشد هژبر، دو پایش به خاک اندر و سر به ابر. سواران جنگی همه هم گروه، کشیدندم از پیش آن لخت کوه. تو دانی که شاهی دل و چنگ من، به جنگ اندرون زور و آهنگ من. به دست وی اندر یکی پشم، وزان آفرینش پرندیشم. یکی پیلتن دیدم و شیر چنگ، نه هوش و نه دانش نه رای و درنگ. اینان را سپرده بران پیل مست، یکی گرزه گاو پیکر به دست. همانا که کوپال 300,000 زدندش بران تارک ترکدار. تو گفتی که از آهنش کردند، ز سنگ و ز رویش برآوردند. چه دریاش پیش و چه ببر بیان، چه درنده شیر و چه پیل ژیان. همی تاخت یکسان چو روز شکار، به بازی همی آمدش کارزار. چون او گر بودی سام را دست برد، به ترکان نماندی سرفراز گرد. جز از آشتی جستنت رای نیست، که با او سپاه تو را پای نیست. زمینی کجا آفریدون گرد، بدانگه به تور دلاور سپرد. به من داده بودند و بخشیده راست، تو را کین پیشین نبایست خواست. تو دانی که دیدن نچون آگهیست، میان شنیدن همیشه تهیست. گلستان که امروز باشد به بار، تو فردا چنی گل نیاید به کار. از امروز کاری به فردا ممان، که داند که فردا چه گردد زمان. تو را جنگ ایران چو بازی نمود، ز بازی سپه را درازی فزود. نگر تا چه مای ستام بزر، هم از ترگ زرین و زرین سپر. همان تازی اسپان زرین لگام، همان تیغ هندی به زرین نیام. از این بیشتر نامداران گرد،
قباد اندر آمد به خاری ببرد. چو کلباد و چون وارمان دلیر که بودی شکارش همه نرشیر، خزروان کجا زال بشکست خورد، نمودش به گرز گران دست برد. شماساس کینتوز لشگر پناه که قارن بکشتش به آوردگاه، جز این نامداران کین صد هزار، فزون کشته آمد گه کارزار. و طرز این همه نام و ننگ شکست، شکستی که هرگز نشایدش بست. گر از من سر نام برگشته شد، که اغریرث پرخرد کشته شد، جوانی بود و نیکی روزگار، من امروز را دی گرفتم شمار. که پیش آمدندم همان سرکشان، پس پشت هر یک درفشی کشان. بسی یاد دادندم از روزگار، دمان از پس و من دوان زار و خار. کنون از گذشته مکن هیچ یاد، سوی آشتی یاز با کیقباد. گرت دیگر آید یکی آرزوی، به گردندر آید سپه چار سوی. به یک دست رستم که تابنده هور، گه رزم با اون نتابد به زور. به روی دیگر قارن رزم زن، که چشمش ندیده است هرگز شکن. سه دیگر چو کشواد زرین کلاه، که آمد به آمل به بردان سپاه. چهارم چو مهراب کابل خدای، که دستور شاه است و زابل خدای. سپهدار ترکان دو دیده پراب، شگفتی فرو ماند زفراسیاب. یکی مرد باهوش را برگزید، فرسته به ایران چنان چون سزید. یکی نامه بنوشت ارتنگ بار، برو کرده صد گونه رنگ و نگار. به نام خداوند خورشید و ماه، که او داد بر آفرین دستگاه. وزو بر روان فریدون درود، که زو دارد این تخم ما تار و پود. گر از تور بر ایرج نیک بخت، بد آمد پدید از پی تاج و تخت. بران بر همی راند باید سخن، بباید که پیوند ماند به بن. گر این کینه از ایرج آمد پدید، منوچهر سر تا سران کین کشید. بران هم که کرد آفریدون نخست، کجا راستی را به بخشش بجوست. سزد گر برانیم دل هم بران، نگردیم از آیین و راه سران. ز جیهون و تا ما بران نهر بر، که جیهون میان چیستن در گذر. بر بوم ما بود هنگام شاه، نکردی بران مرز ایرج نگاه. همان بخش ایرج ز ایران زمین، بداد آفریدون و کرد آفرین. از آن گر بگردیم و جنگ آوریم، جهان بر دل خیش تنگ آوریم. بود زخم شمشیر و خشم خدای، نیابیم بهره به هر دو سرای. اگر همچنان چون فریدون گرد، به تور و به سلم و به ایرج سپرد، ببخشیم و زان پس نجوییم کین، که چندین بلا خود نیرزد زمین. سراینده از سال چون برف گشت، ز خون کیان خاک شنگرف گشت. سرانجام هم جز به بالای خیش، نیابد کسی بهره از جای خیش. بمانیم روز پسین زیر خاک، سراپای کرباس و جای مغاک. وگر آزمندیست و اندوه و رنج، شدن تنگ دل در سرای سپنج. مگر رام گردد بر این کیقباد، سر مرد بخرد نگردد زداد. کس از ما نبینند جیهون به خواب، وزیران نیایند از این روی آب. مگر
با درود و سلام و پیام، دو کشور شود زین سخن شادکام. چون نامه به مهر اندر آورد شاه، فرستاد نزدیک ایران سپاه. ببردند نامه بر کیقباد، سخن نیز از این گونه کردند یاد. چنین داد پاسخ که دانی درست، که از ما نبود پیش دستی نخست. ز تور اندر آمد نخستین ستم، که شاهی چو ایرج شد از تخت کم. بدین روزگار اندر افراسیاب، بیامد به تیزی و بگذاشت آب. شنیدی که با شاه نوذر چه کرد، دل دامدد شد پر از داغ و درد. ز کینه به اغریرث پرخرد، نه آن کرد که از مردمی در خرد. ز کردار بد گر پشیمان شوید، به نوی ز سر باز پیمان شوید. مرا نیست از کینه و آز رنج، بسیچیده ام در سرای سپنج. شما را سپردم از آن روی آب، مگر یابد آرامش افراسیاب. به نوی یکی باز پیمان نوشت، به باغ بزرگی درختی بکشت. فرستاده آمد به سان پلنگ، رسانید نامه به نزد پشنگ. بنه برنهاد و سپه را براند، همی گرد بر آسمان برفشاند. ز جیهون گذر کرد مانند باد، وزان آگهی شد بر کیقباد. که دشمن شد از پیش بیکار زار، بدان گشت شادان دل شهریار. بدو گفت رستم که ای شهریار، مجو آشتی در گه کارزار. نبود پیش در آشتی را نشان، بدین روز گرز من آوردشان. چنین گفت با نامور کیقباد، که چیزی ندیدم نکوتر ز داد. نبیره فریدون فرخ پشنگ، به سیری همی سر بپیچد ز جنگ. سزد گر هران کس که دارد خرد، به کجی و ناراستی ننگرد. ز زاولستان تا به دریای سند، نوشتیم عهدی تو را بر پرند. سر تخت با افسر نیم روز، بدار و همی باش گیتی فروز. و از این روی کابل به مهراب ده، سراسر سنانت به زهراب ده. کجا پادشاهیست بی جنگ نیست، وگر چند روی زمین تنگ نیست. سرش را بیاراست با تاج زر، همان گردگاهش به زرین کمر. ز یک روی گیتی مرو را سپرد، ببوسید روی زمین مرد گرد. از آن پس چنین گفت فرخ قباد، که بیزال تخت بزرگی مباد. به یک موی دستان نیرزد جهان، که او ماندمان یادگار از مهان. یکی جامه شهریاری به زر، ز یاقوت و پیروزه تاج و کمر. نهادند مهد از بر پنج پیل، ز پیروزه رخشان به کردار نیل. بگسترد زربفت بر مهد بر، یکی گنج کش کس ندانست مر. فرستاد نزدیک دستان سام، که خلعت مرا زین فزون بود کام. اگر باشدم زندگانی دراز، تو را دارم اندر جهان بی نیاز. همان قارن نیو و کشواد را، چو برزین و خراد پولاد را. برفگند خلعت چنان چون سزید، کسی را که خلعت سزاوار دید. درم داد و دینار و تیغ و سپر، که را در خرامت کلاه و کمر. باز آنجا سوی پارس اندر کشید، که در پارس بود گنجها را کلید. نشستن گهانگه به استخر بود، کیان را بدان جایگه
فخر بود. جهانی سوی او نهادند روی که او بود سالار دیهیم جوی. به تخت کیان اندر آورد پای، به داد و به آیین فرخنده رای. چنین گفت با نام بر مهتران که گیتی مرا از کران تا کران، اگر پیل با پشکین آورد همه رخنه در داد و دین آورد. نخواهم بگیتی جز از راستی که خشم خدا آورد کاستی. تناسانی از درد رنج من است، کجا خاک و آب است گنج من است. سپاهی و شهری همه یکسرند، همه پادشاهی مرا لشکرند. همه در پناه جهاندار بید، خردمند بید و بیازار بید. هر آن کس که دارد خورید و دهید، سپاسی ز خوردن به من بررهید. هر آن کس کجا باز ماند ز خرد، ندارد همی توشه کار کرد. چراگاهشان بارگاه من است، هر آن کس که اندر سپاه من است. وزان رفته نام آوران یاد کرد، به داد و دهش گیتی آباد کرد. بر این گونه 100 سال شادان بزیست، نگر تا چنین در جهان شاه کیست. پسر بود مر او را خردمند 4، که بودند زو در جهان یادگار. نخستین چو کابوس با آفرین، که یارش دوم و دگر کیپشین. 4 کجا آرشش بود نام، سپردند گیتی به آرام و کام. چو 100 سال بگذشت با تاج و تخت، سرانجام تا بندر آمد به بخت. چو دانست کامد به نزدیک مرگ، به پژمرد خواهد همی سبز برگ. سر ما کاووس کی را بخاند، زداد و دهش چند با او براند. بدو گفت ما برنهادیم رخت، تو بسپار تابوت و بردار تخت. چنانم که گویی ز البرز کوه، کنون آمدم شادمان با گروه. چو بختی که بی آگهی بگذرد، پرستنده او ندارد خرد. تو گر دادگر باشی و پاک دین، ز هر کس نیابی بجز آفرین. وگر آز گیرد سرت را به دام، براری یکی تیغ تیز از نیام. بگفتین و شد زین جهان فراخ، گزین کرد صندوق بر جای کاخ. به سر شد کنون قصه کیقباد، ز کابوس باید سخن کرد یاد. پادشاهی کیقباد و رفتن او به مازندران. درخت برومند چون شد بلند، گراید ز گردون برو برگزند. شود برگ پژمرده و بیخ سست، سرش سوی پستی گراید نخست. چو از جایگه بگسلد پای خیش، به شاخ نوآیین دهد جای خیش. مرو را سپارد گل و برگ و باغ، بهاری به کردار روشن چراغ. اگر شاخ بد خیزد از بیخ نیک، تو با شاخ تندی میاغاز ریک. پدر چون به فرزند ماند جهان، کند آشکارا برو بر نهان. گرو بفکند فر و نام پدر، تو بیگانه خانش مخانش پسر. کرا گم شود راه آموزگار،
سزد گر جفا بیندت روزگار. چنین است رسم سرای کهن، سرش هیچ پیدا نبینی ز بن. چو رسم بدش باز داند کسی، نخواهد که ماند به گیتی بسی. چو کابوس بگرفت گاه پدر، مرو را جهان بنده شد سر به سر. زهرگونه ای گنج آگنده دید، جهان سر به سر پیش خود بنده دید. همان تخت و هم طوق و هم گوشوار، همان تاج زرین زبرجد نگار، همان تازی اسپان آگنده یال. به گیتی ندانست کس را همال. چنان بود که در گلشن زرنگار، همی خورد روزی می خوشگوار. یکی تخت زرین بلورینش پای، نشسته برو بر جهان کت خدای. ز ایران و از ترک و از تازیان، نژادی پدید آید اندر میان. نه دهقان نه ترک نه تازی بود، سخنها به کردار بازی بود. همه گنجها زیر دامان نهند، بکوشند و کوشش به دشمن دهند. به گیتی کسی را نماند وفا، روان و زبانها شود پر جفا. بریزند خون از پی خواست، شود روزگار بد آراست. زیان کسان از پی سود خیش، بجویند و دین اندر آرند.